به نام خالق هستی. 4 میثاق، کتاب خرد سرخپوستان تورتک، فصل اول. اهلی شدن و رویای سیاره زمین. هر آنچه اکنون در این لحظه می‌بینید و می‌شنوید چیزی جز یک رویا نیست. شما در این لحظه دارید رویا می‌بینید. شما در بیداری دارید رویا می‌بینید. رویا دیدن فعالیت مهم و عمده ذهن است و ذهن 24 ساعت در شبانه روز رویا می‌بیند. ذهن رویا می‌بیند هنگامی که مغز بیدار است و همچنین هنگامی که مغز در خواب است. تفاوت در این است که وقتی مغز بیدار است چهارچوبی مادی موجود می شود که ما اشیا را به طریق خطی ادراک کنیم. وقتی به خواب می رویم دیگر چهارچوب نداریم و رویا تمایل به تغییر مداوم دارد. موجودات بشری تمام مدت رویا می‌بینند. قبل از تولد ما، انسان‌هایی که پیش از ما می‌زیستند رویایی بزرگ و بیرونی آفریدند که می‌توانیم آن را رویای جامعه یا رویای سیاره زمین بنامیم. رویای سیاره زمین رویای مشترک میلیاردها رویای کوچکتر و شخصی است که با هم رویای یک خانواده، رویای یک جامعه، رویای یک شهر، رویای یک کشور و بالاخره رویایی را که همه بشریت را در بر می‌گیرد می‌سازد. رویای سیاره در برگیرنده تمام قوانین اجتماعی، باورها، مقررات، مذاهب و فرهنگ‌های مختلف است که شامل چگونگی اداره حکومت‌ها، مدارس، وقایع اجتماعی و تعطیلات هم می‌شود. ما با توانایی رویا دیدن به دنیا می آییم و انسان‌هایی که پیش از ما زیسته‌اند به ما می آموزند که چگونه به شیوه جامعه رویا ببینیم. رویای برونی بشر تعداد بیشماری قاعده دارد و هنگامی که فردی متولد می شود ما توجه او را جلب می کنیم و این قواعد را وارد ذهنش می سازیم. رویای بیرونی از پدر و مادر، مدارس و مذهب استفاده می کند تا به ما بیاموزد که چگونه رویا ببینیم. توجه قابلیتی است که موجب می شود ما بر آنچه مایلیم دریافت کنیم، متمرکز شویم و آن را تشخیص بدهیم. ما می توانیم همزمان میلیون ها چیز را دریافت کنیم، اما با استفاده از توجه می توانیم آنچه را می خواهیم در پیش زمینه ذهن نگه داریم. بزرگسالان اطراف ما توجه ما را جلب کردند و اطلاعاتی را که از طریق تکرار به مغز ما دادند از این طریق است که ما هرچه می‌دانیم آموخته ایم. ما با استفاده از توجهات یک واقعیت جامع یک رویای جامع را فرا می‌گیریم که چگونه در جامعه رفتار کنیم، چه چیز را باور کنیم و چه چیز را باور نکنیم، چه چیز پذیرفتنی است و چه چیز نیست، چه چیز خوب است و چه چیز بد، چه چیز زیباست و چه چیز زشت، چه چیز درست است و چه چیز غلط. همه چیز از پیش تعیین شده است. همه این دانش، همه این قوانین و مفاهیم درباره چگونگی رفتار در جهان. شما وقتی به مدرسه می رفتید روی نیمکت کوچکی می نشستید و توجه خود را به آنچه آموزگارتان به شما می آموخت معطوف می کردید. وقتی به کلیسا می رفتید توجه خود را بر آنچه کشیش می گفت متمرکز می کردید. همین شیوه با پدر و مادر، خواهران و برادران هم کاربرد داشته است. همه آنها می‌کوشیدند تا توجه شما را جلب کنند. ما همچنین می‌آموزیم چگونه توجه دیگران را به خود جلب کنیم تا جایی که نیاز به جلب توجه ممکن است به رقابت بیانجامد. بچه‌ها برای جلب توجه پدر و مادرشان با هم رقابت می‌کنند و همچنین است که در ارتباط با معلم‌ها و دوستانشان به من نگاه کن،
نگاه کن، ببین دارم چه کار میکنم. آهای، من اینجا هستم. نیاز به توجه بسیار شدید می شود و در دوران بزرگسالی نیز ادامه می یابد. رویایی برونی توجه ما را جلب می کند و به ما می آموزد به چه ایمان بیاوریم و این کار را از زبانی که به آن سخن می گوییم آغاز می کند. زبان رمزی است برای ادراک، تفاهم و ارتباط بین انسانها. هر حرف و هر کلمه در هر زبانی یک میثاق است. ما این را یک صفحه از کتاب می‌نامیم. کلمه، صفحه، میثاقی است که ما آن را درک می‌کنیم. هنگامی که ما رمز را می‌فهمیم، توجهمان جلب می‌شود و انرژی از یک نفر به سوی نفر دیگر جریان می‌یابد. شما زبان خود را انتخاب نکرده اید. شما مذهب یا ارزش‌های اخلاقی خیش را انتخاب نکرده اید. آنها قبل از تولد شما وجود داشتند. ما هرگز مجال این را نداشته ایم که انتخاب کنیم به چه چیز باور داشته باشیم و به چه چیز نه. ما هرگز حتی کوچکترین این میثاق‌ها را برنگزیده ایم. ما حتی نام خود را نیز انتخاب نکرده ایم. ما به عنوان کودک امکان این را نداشته ایم که باورهای خود را انتخاب کنیم. اما اطلاعاتی را که انسان‌های دیگر درباره رویای سیاره به ما منتقل کردند پذیرفتیم. تنها راه ذخیره‌سازی اطلاعات پذیرش میثاق هاست. رویای برونی ممکن است توجه ما را جلب کند، اما اگر آن را نپذیریم اطلاعات مربوط به آن را ذخیره نمی کنیم. به تدریج که میثاق‌ها را میپذیریم آنها را باور می کنیم و این آن چیزی است که ایمان نامیده می شود. ایمان داشتن یعنی باور داشتن بدون قید و شرط. ما در کودکی از این طریق می آموزیم. کودکان هرچه را بزرگتر بگویند باور می کنند. ما با آنها موافقت می کنیم و ایمانمان به قدری قوی است که نظام اعتقادیمان کل رویای ما از حیات را در اختیار می گیرد. ما این باورها را انتخاب نکرده ایم و امکان داشت که علیه آن عصیان کنیم، ولی به اندازه کافی قوی نیستیم تا پیروز شویم. نتیجه این که با توافق خودمان به این باورها تسلیم می شویم، من این روند را اهلی شدن انسانها می نامم و از طریق این اهلی شدن است که ما می آموزیم چگونه زندگی کنیم و چگونه رویا ببینیم. در روند اهلی شدن انسانها اطلاعاتی که از رویای برونی می آید به رویای درونی انتقال می یابد و نظام جامعه باورهای ما را می آفریند. اول از همه نام اشیا را به کودکان می آموزند. مامان، بابا، شیر، شیشه و هر روز پس از روزی دیگر در خانه و بعد در مدرسه و سپس در کلیسا یا از طریق تلویزیون به ما گفته می شود که چگونه زندگی کنیم و چه رفتاری پذیرفتنی است. رویای بیرونی به ما می آموزد که چگونه موجودی بشری باشیم. ما برداشتی کلی داریم از اینکه زن چیست و مرد چیست و ما همچنین قضاوت کردن را فرا می گیریم. خودمان را مورد قضاوت قرار می دهیم. دیگران را مورد قضاوت قرار می دهیم. نزدیکانمان را مورد قضاوت قرار می دهیم. کودکان به همان شیوه اهلی می شوند که گربه، سگ یا سایر حیوانات اهلی می شوند. ما برای اینکه به یک سگ آموزش بدهیم او را تنبیه می کنیم یا به او پاداش می دهیم. ما فرزندانمان را که این همه دوستشان داریم به همان شیوهی تربیت می کنیم که حیوانات اهلی را، با نظام تنبیه و پاداش. وقتی که مطابق میل مادر و پدرمان رفتار می کنیم به ما گفته می شود که تو دختر خوبی هستی یا تو پسر خوبی هستی. وقتی این کار را نمی کنیم دختر بد یا پسر بدی هستیم.
هنگامی که برخلاف مقررات عمل می کردیم تنبیه می شدیم. وقتی که مطابق مقررات عمل می کردیم پاداش می گرفتیم. ما در روز چندین بار تنبیه می شدیم و چندین بار پاداش می گرفتیم. خیلی زود از تنبیه شدن یا پاداش نگرفتن ترسیدیم. پاداش توجهی بود که از والدین یا افراد دیگر مثل خواهر و برادرها، آموزگاران و دوستان دریافت می کردیم. و خیلی زود نیاز به جلب توجه دیگران و پاداش گرفتن در ما شکل گرفت. دریافت پاداش احساس خوبی به انسان می دهد. پس کوشیدیم آنچه را دیگران از ما انتظار دارند انجام دهیم تا بتوانیم پاداش بگیریم. با توجه به ترس از تنبیه و نیاز به پاداش ما کم کم ادعا کردیم کسی هستیم که نبودیم. فقط به خاطر خوشایند دیگران، تنها به خاطر اینکه به نظر دیگران به اندازه کافی خوب باشیم. در آغاز خوشنود کردن پدر و مادر مد نظرمان بود و بعد خوشنود کردن آموزگاران در مدرسه و سپس کلیسا، تا اینکه به نقش بازی کردن عادت کردیم. ما از ترس طرد شدن مدعی شدیم کسی هستیم که نبودیم. ترس از طرد شدن تبدیل به ترس از مطلوب نبودن شد. سرانجام ما به کسی تبدیل شدیم که در حقیقت نیستیم. تبدیل به رونوشتی شدیم از باورهای مادر، پدر، جامعه و مذهب. همه تمایلات طبیعی ما در فرایند اهلی شدن از دست رفته است و هنگامی که به اندازه کافی بزرگ شده ایم که بفهمیم کلمه نه را می آموزیم. بزرگترها می گویند این کار را نکن، آن کار را نکن. ما عصیان می کنیم و می گوییم نه. ما عصیان می کنیم چون می خواهیم از آزادی خود دفاع کنیم. دلمان می خواهد خودمان باشیم ولی هنوز هم کوچک هستیم و دیگران بزرگ و قوی هستند. پس از مدتی می ترسیم چون می دانیم که هر بار مرتکب اشتباهی شویم تنبیه می شویم. اهلی شدن به قدری شدید است که در دوره‌ای از زندگی دیگر نیازی نیست که شخص دیگری ما را اهلی کند. دیگر نیازی به پدر و مادر یا مدرسه یا کلیسا نیست تا ما را اهلی کند. ما به قدری خوب تربیت شده ایم که خودمان خود را اهلی می کنیم. ما حیوانی هستیم که خودش را خود اهلی می کند. حالا می توانیم با هم نظام باورهایی را که به ما داده شده خودمان را اهلی کنیم و با استفاده از همان نظام پاداش و تنبیه هنگامی که از قواعد نظام باورها سرپیچی می کنیم خودمان را تنبیه می کنیم. هنگامی که بچه خوبی هستیم به خودمان پاداش می دهیم. نظام باورها شبیه یک کتاب قانون است که ذهن ما را مقید می کند. بی تردید هر آنچه در کتاب قانون هست حقیقت است. ما همه قضاوت‌هایمان را بر پایه این کتاب قانون انجام می دهیم، حتی اگر این قضاوت‌ها خلاف طبیعت ما باشد. حتی قوانین اخلاقی مثل 10 فرمان نیز در فرایند اهلی شدن در ذهن ما برنامه ریزی شده‌اند. همه این میثاق‌ها یکی یکی وارد کتاب قانون شده‌اند و این میثاق‌ها هستند که بر رویای ما حکومت می‌کنند. چیزی در ذهن ما وجود دارد که همه کس و همه چیز را مورد قضاوت قرار می‌دهد، حتی هوا را، سگ را، گربه را، همه چیز را. قاضی درونی از آنچه در کتاب قانون آمده است استفاده می کند تا هر کاری را که می کنیم یا نمی کنیم، آنچه را می اندیشیم یا نمی اندیشیم، آنچه را که احساس می کنیم یا احساس نمی کنیم مورد قضاوت قرار دهد. همه چیز تحت حمایت مطلق این قانون مستبد قرار دارد. هر زمان که عملی خلاف کتاب قانون انجام دهیم،
قاضی درونی میگوید که ما مقصر و گناهکار هستیم و لازم است که تنبیه شویم. باید خجالت بکشیم. این اتفاق چندین بار در روز میافتد، روزی پس از روز دیگر و در همه سالهای عمر ما. بخش دیگری از وجود ما این قضاوت‌ها را دریافت می‌کند و این بخش قربانی نامیده می‌شود. قربانی همه خجالت‌ها، گناهان و سرزنش‌ها را تقبل می‌کند. این بخشی از ماست که می‌گوید بیچاره من، به اندازه کافی خوب نیستم، به اندازه کافی باهوش نیستم، به اندازه کافی جذاب نیستم، شایسته عشق نیستم، بیچاره من. آن وقت قاضی بزرگ موافقت می کند و می گوید بله، تو به اندازه کافی خوب نیستی. و همه اینها بر پایه نظامی از باورهاست که ما هرگز انتخابش نکرده ایم. این باورها به قدری قوی هستند که حتی اگر سالها بعد ما در معرض مفاهیم و برداشت‌های جدیدی قرار بگیریم و بکوشیم که خودمان تصمیم بگیریم، متوجه می‌شویم که این باورها هنوز زندگی ما را در اختیار دارند. هر آنچه برخلاف کتاب قانون باشد، احساس غریب و نامطلوبی در قسمت شبکه خورشیدی بدن ایجاد می کند که ترس نام دارد. شکستن مقررات کتاب قانون زخم‌های عاطفی را می‌گشاید و واکنش شما ایجاد سم عاطفی است، چون هرچه در کتاب قانون هست باید حقیقت داشته باشد. پس هر آنچه به مقابله با باورهای شما برخیزد در شما ایجاد ناامنی می‌کند. کتاب قانون حتی اگر غلط باشد به شما احساس امنیت می‌دهد. به این دلیل است که ما نیاز به مقدار قابل ملاحظه‌ای شجاعت داریم تا بتوانیم با باورهای خود به مقابله برخیزیم، چون حتی اگر بفهمیم که خودمان همه این باورها را انتخاب نکرده ایم، واقعیت این است که با همه آنها موافقت کرده ایم. این توافق به قدری شدید است که حتی اگر حقیقتی نبودن آن را درک کنیم، در صورتی که برخلاف مقررات آن قدمی برداریم، احساس تقصیر، گناه و شرم می کنیم. همانطور که دولت کتاب قانونی دارد که بر رویای جامعه حکومت می کند، نظام باورهای ما نیز کتاب قانونی است که بر رویاهای ما حکم می راند. همه این قوانین در ذهن و مغز ما حک شده‌اند. ما آنها را باور کردیم و در درون بر پایه این قوانین قضاوت می کنیم. قاضی حکم صادر می کند و قربانی از مقصر بودن و تنبیه رنج می کشد. اما چه کسی می گوید که در این رویا عدالتی هست؟ عدالت حقیقی این است که برای هر اشتباه فقط یک بار تنبیه شویم. بی‌عدالتی حقیقی این است که برای هر خطا بیش از یک بار تنبیه شویم. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.